رباب عزیزم، سلام. میدونم که بی صبرانه منتظر نامه بعدیم بودی و اینم میدونم که تو فکر چی میگذشت. من از این میترسم که وقتی حرف عاشقانه‌ای بهت بزنم تو خجالت بکشی و نمیدونم ازم فرار کنی و بعدش پیشم نیایی. حتی از این میترسم که حرفام ناتموم بمونه. اما اینو خوب میدونم که نامه منو از سلام تا خداحافظ همشو میخونی. برای همین بهتره که تموم حرفامو تو نامه بنویسم. اینو میدونی که توی لباس مشکی خیلی زیبا به نظر میرسی و اون چهره پر از لبخندت جوری به نظر میرسه انگار از میون تاریکی آسمون ماه داره لبخند میزنه و وقتی که تو دور میشی انگار زمان برای من وای میسه. میدونی؟ من خودمو خیلی خوش شانس میدونم ولی در عین حال بد شانسم هستم. با وجود این که بهت نزدیکم بازم ازت دورم ولی دیگه تمام شد. از این لحظه تو دیگه تو قلب من خواهی بود. مانعش که نمیشی. یه آدرس بهت میدم. هر چی خواستی بنویسی اونجا بفرست، چون با نوشتن راحت‌تر میشه حرف دلو به زبان آورد. منتظر جوابت هستم. مراقب خودت باش.